اگه از آینه‌های تکراری 7 سین خسته شدی، بیا امروز توی این ویدیو بهت یاد بدم یه آینه مینیمال، متفاوت و جذاب رو راحت توی خونه بسازی بدون اینکه نیاز به کوره داشته باشه. برای ساختن این کار شما به یه آینه دایره یا دفرمه نیاز دارین که اول باید برین شیشه بری و بدین براتون برش بدن. مثلا میتونه قطرش 20 سانت یا 15 سانت باشه. بعد از اینکه اونو تهیه کردین باید بیاین با خمیر هواخوش یا گل سفال این پایه رو براش بسازین. این در واقع یه پایه میشه برای شمع و آینه شما که هم برای 7 سین کاربرد داره، هم به عنوان دکوراسیون مینیمال خونه میتونه خیلی جذاب و باحال باشه به نظرم. اول اصلا باید با ورز دادن خمیر یا گل سفالتون شروع بکنین. ورز دادن باعث میشه بافت خمیرتون یک دست بشه، بافت گل یک دست بشه، ترک نداشته باشه و هوای داخل گل هم خارج بشه و با ضربه زدن بهش شما اون هوا رو خارج میکنین. برای ساختن این کار از تکنیک اسلب باید استفاده بکنین. تکنیک اسلب رو اگه نمیدونین چیه، توی دیسکریپشن ویدیوی آموزش کاملش رو تو ویدیوهای قبلی براتون گذاشتم. میتونین اون ویدیو رو تماشا کنین. به حالت ورقه‌ای یه نوار با ابعاد 30 سانت در 10 سانت شما باید برش بدین که ابعادش میتونه 30 در 10 سانت باشه و قطر این نواری هم که برش میدین حداقل 1 سانت باشه که وقتی اون شکلی دفرمش میکنین ترک نخوره. باید به اندازه کافی آب بهش بزنین، حالا با استفاده از اسفنجتون که خمیر یا گلتون کم آب نباشه، چون اگه کم آب باشه موقعی که میخواین فرم بهش بدین ترک میخوره. پس به اندازه کافی باید با اسپری آب پاش مدام بهش آب بزنین تا اون حالت نرم بودنش رو حفظ بکنه. جای آینه رو مشخص کنین. تقریبا 10 سانت میتونین یه برش براش ایجاد بکنین که فرو میره آینه داخلش به این صورت و بعد شروع کنین این فرم دفرمه رو براش ایجاد کنین. همونطور که دیدین من اول مجددا آب زدم به کارم برای اینکه توی اون حرکت دفرمگی که براش ایجاد میکنم ترک نخوره. با فرم دستتون، با حرکت دستتون به این صورت روی میز کارتون باید قرار بدین و براش یه فرم منحنی طور ایجاد بکنین که میتونه دو طرفش یک اندازه باشه، ولی من یکیش رو کوتاه‌تر در نظر میگیرم که برای جای شمعشه، یکی از انحناها رو بزرگتر در نظر میگیرم که جای آینه قرار میگیره. میتونین برای کارتون پایه هم بذارین. نکته مهمی که داره اینه که پایین کارتون فقط باید در یک راستا باشه. بهتره که در یک راستا باشه، یعنی دو تا سطوحی که روی زمین قرار میگیرن باید صاف به صورت یک دست از راست به چپ در یک راستا باشه، به خاطر اینکه اگه در یک راستا نباشه ممکنه کارتون کج دیده بشه وقتی روی زمین میذارین. پس حواستون باشه تو این مرحله اینو صاف قرارش بدین. من کوتاه‌ترش کردم که فرم بهتری داشته باشه. بعد میتونین با اسفنج و آب، اگر ترک خورده پشت کارتون، با اسفنج و آب ترک ها رو بگیرین. ترک خوردن ممکنه اتفاق بیفته تو این مرحله، حواستون بهش باشه که بهش سر بزنین. اگه ترکی ایجاد شد ترک رو برطرف بکنین. میتونین برای کارتون یه پایه بذارین. من 2 تا قوطی رنگ میذارم این فرم دایره‌ای بهتری بگیره. تقریبا 1 ساعت اینجوری بهش مهلت بدین تا یکم گلتون چرمینه بشه و بعد از اینکه چرمینه شد میتونین جای خالی شمع رو هم واضح‌تر مشخص‌تر خالی کنین. تمیزکاری‌های اون قسمت جای آینه رو مشخص بکنین. هر چقدر تمیزکاری کارتون بیشتر باشه کارتون خروجیش بهتره. اینجا میتونین یک تیکه کاغذ داخل اون قسمت بذارین که این فاصله کم نشه و جای آینه‌تون خالی بمونه. تقریبا 1-2 ساعت که گذشت میتونین به آرومی برش گردونین و اگه لازم بود زیر کارتون مجددا با استفاده از اسفنج و ابر یه در واقع برآمدگی ایجاد کنین که این قسمت شیب‌ها صاف نشه و همون شکلی فرم بگیره تو این زمان که دارین پرداخت میکنین. و تقریبا الان دیگه کار شما بیسش آماده شده. باید بذارین 1 روز الی 2 روز زمان بگذره تا خشک بشه. حواستون باشه مدام بهش سر بزنین که اگه ترک خورد ترکش رو بگیرین. تقریبا بعد از 4-5 ساعت هم که به مرحله چرمینه رسید میتونین تمیزکاری‌های بیشتری براش انجام بدین. سطوحش رو صافتر کنین، اون فرم دایره رو تمیزتر کنین. بعد از 1 روز خروجی کار شما خشک میشه. بعد اول سنباده بزنین تا سطح کارتون صاف و صیقلی بشه که برای رنگ زدن و نقاشی کردن مناسب باشه. سنباده هم یه سنباده شماره متوسط مثلا 180 براش مناسبه. یه سنباده 180 میکشین تقریبا 1-2 بار. بعدم با استفاده از اسفنج و آب سطوح در واقع
گرد و غباری که به واسطه اون ذراتی که روی سنباده ایجاد شده رو با استفاده از اسفنج و آب از روی کار برمی‌دارین و اسفنج و آب مجددا کار شما رو یه سطح بیشتری دوباره تمیزتر میکنه، صافتر میکنه و دوباره برای نقاشی خروجی کارتون بهتر میشه. برای نقاشی فقط باید از تکنیک اکریلیک شما استفاده بکنید. اصلا گواش یا رنگ روغن برای این نوع کار اصلا مناسب نیست. اگه کلا دوست دارین دوره سفالگری با خمیر من رو شرکت بکنید، من توی اون دوره به صورت تخصصی تر با شما خودم مستقیما کار میکنم. پشتیبانی دائم داره اون دوره و اگه علاقه دارین که این هنر رو توی خونه یاد بگیرین بدون اینکه نیاز به کارگاه یا کوره داشته باشه، به پیج اینستاگرام من سر بزنین. اونجا اطلاعات کامل این دوره وجود داره، به هم پیغام بدین، راهنماییتون میکنم. برای نقاشی این کار من تصمیم گرفتم از یک رنگ پاستلی سبز روشن استفاده بکنم که تقریبا با 7 سین که توی ویدیوی قبلی بهتون آموزش دادم ست بشه. اگه دوست دارین آموزش اون 7 سین رو هم ببینین، لینکش رو توی دیسکریپشن براتون گذاشتم که با این آینه ست میشه و یه 7 سین کامل دارین که آخر ویدیو بهتون نشون میدم. برای رنگش اول من سبز شماره 37 رو با زرد ترکیب کردم، برند سوداکو و وستا رو دارم استفاده میکنم و بعد بهش سفید میزنم. درصد سفیدتون هر چقدر بیشتر باشه رنگتون پاستلی تر میشه و یه رنگ روشن خیلی پاستلی و مینیمال داره. اگه دوست داشته باشین تم رنگی ساده‌ای بهش بدین میتونین تک رنگ ساده بزنین، اما اگه دوست داشته باشین طرحدار هم باشه، مثلا گلگلی، خالخالی یا قلب ریز، اینا طرحایی که خیلی میتونه کارتون رو شیک و قشنگ بکنه. دقت کنین که رنگتون باید رقیق باشه. من با استفاده از آب رنگ زمینه کارم رو اول رقیق میکنم، غلیظ نمیزنم. رقیق بودن باعث میشه که شما کارتون خروجیش تمیزتر باشه. و با استفاده از قلمو، یه قلموی پهن برمیدارم و تخت باشه حتما. میام اول زمینه کارم رو کاملا یک دست سبز میکنم و بعد هم با گلهای بابونه تزیینش میکنم. اینجا دیگه میتونین با عشق و علاقه خودتون هر چقدر دوست دارین به کارتون پرداخت بکنین و نقاشی جزئیات ریزش رو اضافه بکنین. تو مرحله آخر هم باید برای کارتون اسپری وارنیش یا کلا وارنیش مایع بزنین که فرقی نمیکنه، جفتشون خوبه. اگه اسپری بزنین راحت تره و دردسر کمتری داره، اما اگه وارنیش مایع دارین باید با قلمو رو کارتون بزنین. وارنیش باعث میشه کار شما براق بشه و سطوحش هم مقاومتر میشه در مقابل آب و اینجور چیزها. و بعدش هم دیگه کارتون آماده میشه برای 7 سین که توی ادامه ویدیو بهتون نشون دادم. این میشه خروجی این کار که به نظرم خیلی جذاب و مینیماله و این آموزش 7 سینی هم که قبلا براتون گذاشتم باهاش ست میشه. تو ویدیوی قبلی میتونین اونو ببینید. مرسی که تا اینجا همراه هم بودین. خوشحال میشم با لایک و سابسکرایب و کامنتتون بهم انگیزه و انرژی بدین. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.